در جهان سیاست، مردان قدرتمند همیشه در کنار خودشان محافظانی وفادار داشتند. اما در کشوری در قلب صحرای آفریقا، دیکتاتوری ظهور کرد که همه چیز را متفاوت می‌خواست. او تصمیم گرفت ارتش شخصیش را از زنان مسلح و آموزش دیده تشکیل دهد. زنانی که نه تنها به خاطر مهارت‌های نظامی، بلکه به خاطر وفاداری بیچون و چرا به خود او انتخاب شوند. زنانی با قدای بلند و یونیفرم‌های آبی یا سبز تیره که همواره در کنار رهبر لیبی دیده می‌شدند. اما پشت چهره آرام آنها داستان‌هایی از ترس، قدرت، اجبار و خیانت بود که تا قبل از سقوط حکومت به طور کامل فاش نشده بود. معمر قذافی، دیکتاتور لیبی، نام این گروه از زنان محافظ را راهبه‌های انقلابی گذاشته بود. اما رسانه‌های غربی به آنها گارد آمازونی می‌گفتند. افشاگری‌هایی که بعدها این راهبه‌ها در مورد خشونت‌های جنسی و روحی صورت گرفته علیه خودشان کردند، ابعاد بیشتری از زندگی و پشت پرده این ظاهر پرزرق و برق را برملا کرد. در این ویدیو بر پایه اسناد و گزارش‌های رسمی که از شهادت تعدادی از همین زنان بعد از سقوط قذافی منتشر شد، پشت پرده و ماجرای شنیدنی این راهبه‌های انقلابی را روایت می‌کنیم. پس تا پایان همراه ما باشید و اگر به این نوع موضوعات علاقمند هستید، با ساب کردن کانال و فعال کردن زنگوله از ویدیوهای جدید مطلع شوید. در دهه 80 میلادی، قذافی که خودش رو منجی جهان عرب و دشمن امپریالیسم میدونست، تصمیم گرفت تصویر تازه‌ای از زن عرب انقلابی بسازه. اون اعلام کرد که زنان لیبی باید آزاد باشند، بجنگند، سلاح به دست بگیرند و در خط مقدم انقلاب اون حاضر بشن. به همین بهانه دستور تأسیس آکادمی نظامی زنان را صادر کرد. این آکادمی در ظاهر هدفش توانمندسازی زنان لیبی بود، اما در واقع مرکزی برای شستشوی مغزی، آموزش ایدئولوژیک و تشکیل گردانی از محافظان زن برای شخص دیکتاتور بود. در آنجا دختران نوجوان از سراسر لیبی و اغلب از خانواده‌های فقیر روستایی و عشایر انتخاب می‌شدند و با وعده درآمد بالا و هدف والای دفاع از وطن به این کار ترغیب و استخدام می‌شدند. در این آکادمی نظامی زنانه، دختران آموزش‌های نظامی سخت، تیراندازی با انواع سلاح‌های سبک و سنگین و شیوه‌های حفاظت شخصی را تجربه می‌کردند. تمام ارتباط این دختران با خانواده از بدو ورود به آکادمی قطع می‌شد و آموزش‌های عمیق ایدئولوژیک به آنها یاد می‌داد که به هیچ شخصی به جز قذافی فکر نکنند و هیچ حس و عاطفه‌ای نسبت به خانواده و دیگران نداشته باشند، تا حتی اگر یکی از همین افراد با رژیم یا شخص قذافی مخالفت کرد، بتوانند به راحتی با آن مقابله کنند. آموزش‌های ایدئولوژیک با محوریت کتاب سبز قذافی بود، همان کتابی که او ایده‌های خودش را در آن بیان کرده بود و تدریس آن حتی در مدارس هم اجباری بود. اما راهبه‌های انقلابی که موضوع اصلی این ویدیو هستند، دخترانی بودند که از بین تمام اعضای این آکادمی با وسواس‌های خاص و ویژه انتخاب می‌شدند. بر اساس گزارش‌هایی که بعدها منتشر شد، این دختران میبایست حتماً باکره بودند و حتی داشتن نامزد قبل از آمدن آنها به آکادمی، آنها را از راهبه شدن ممنوع می‌کرد. راهبه‌های انقلابی همیشه در کنار قذافی دیده می‌شدند. هنگام خروج از هواپیما، هنگام سخنرانی‌ها، سفرهای داخلی و حتی در دیدارهای بین‌المللی. این محافظان در واقع بخشی از ماشین تبلیغاتی قذافی و گاه قربانیان شخصی او محسوب می شدند. دیکتاتور آنها را فقط با یک نام و آن هم عایشه صدا می کرد. از نظر کارشناسان این کار نوعی تحقیر هویتی برای حذف نام، حذف گذشته و ساخت یک هویت جدید به فرمان قذافی بود. همانطور که گفتیم، آنها فقط باید به قذافی فکر می‌کردند و باید قسم می‌خوردند که تا آخر عمر در خدمت انقلاب و شخص قذافی بمانند.
بنابر گزارش‌های مستند، بعضی از راهبه‌های انقلابی قربانی سوء استفاده‌های جنسی سیستماتیک بودند که در ادامه روایت‌های منتشر شده در این رابطه را مرور خواهیم کرد. یکی از آنها در گفتگویی با شبکه فرانس 24 گفته بود: او ما را انتخاب می‌کرد، با ما بازی روانی می‌کرد و در خلوت رفتارهایی داشت که نمی‌توانم توصیف کنم. در سال 2011 انقلاب در لیبی شعله‌ور شد. قذافی ابتدا مقاومت کرد و گفت هرگز از لیبی خارج نخواهم شد. اما در ادامه اوضاع طوری پیش رفت که او مجبور به فرار شد و در نهایت به دست نیروهای مخالف و انقلابی افتاده و کشته شد. مدتی قبل از کشته شدن قذافی که مناطق زیادی از کشور از کنترل دولت خارج شده بود، انقلابیون سران حکومتی و نظامی را برای محاکمه در آینده دستگیر و زندانی می‌کردند. به همین دلیل بسیاری از افراد لشکری و کشوری قبل از اتمام کار به کشورهای دیگر فرار کردند که در این بین راهبه‌های انقلابی هم از این امر مستثنا نبودند. عده‌ای از آنها به کشورهای اروپایی و یا نیجریه و الجزایر رفتند و عده‌ای هم توسط شورشیان دستگیر و زندانی شدند و گفتند که هیچ نقشی در جنگ یا سرکوب نداشتند و تنها محافظ شخصی قذافی بودند. همچنین گفتند که اگر در کنار نیروهای قذافی ماندند از ترس جان خودشان بوده، نه از وفاداری واقعی. گارد آمازونی قذافی بیشتر نقش نمادین و تبلیغاتی داشت تا نظامی. در ماه‌های پایانی حکومت بعضی از آنها به اجبار در خطوط دفاعی حضور داشتند، اما هیچ مدرک معتبری وجود ندارد که ثابت کند آنها شخصاً در سرکوب مردم دست داشتند. در اینجا ما گزارشی از خبرنگار گاردین که در تاریخ 7 سپتامبر 2011 یعنی حدود 3 هفته بعد از سقوط طرابلس در مصاحبه با چند نفر از آنها در زندان ثبت و منتشر شده را به طور خلاصه روایت می‌کنیم. در یکی از ساختمان‌های تیپ 77 در مرکز شهر که گروهی منتخب از محافظان زن مستقر بودند، به اتاق بجامانده از یکی از فرمانده‌ها رفتیم. این فرمانده یکی از وفاداران سرسخت قذافی به نام فاطمه بارود بود که چند ماهی هست از او خبری نیست. زنانی که در این واحد خدمت می‌کردند همیشه از بارود می‌ترسیدند، اما از اتاق کوچکی که فرش آبی درجه 1 در آن پهن بود وحشت بیشتری داشتند. یکی از این زنان که نسرین نام دارد و هفته گذشته توسط مخالفان دستگیر شده میگوید این اتاق جایی بود که به من تجاوز شد. وقتی می آمدند و دست ما را می گرفتند و به راهروی منتهی به اتاق می بردند، ما می دانستیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. به گفته نسرین، او در این اتاق توسط منصور داو، رئیس سابق امنیت داخلی قذافی که به نیجریه فرار کرده، مورد تجاوز قرار گرفته. اتاقهای این ساختمان به یک زندان موقت تبدیل شده و به همین دلیل 2 زن دیگر از راهبه‌های انقلابی هم اینجا هستند. یکی از آنها کی 19 سال سن دارد، در یکی از آخرین نبردهای پایتخت دستگیر شده. او میگوید در روزهای سقوط ما 3 وظیفه داشتیم. یکی حمایت از ارتش مردان، دیگری کارهای تشریفاتی مثل نگهبانی و در صورت لزوم جنگیدن با شورشیان. طبق این گزارش تعداد این زنان در طول 10 سال به 400 نفر رسیده بود. این زنان مناصب بالایی داشتند و حتی امور خانه و خانواده قذافی را اداره می کردند. در بسیاری از جهات چشم و گوش قذافی بودند و به اندازه یک پلیس مخفی کارکشته برای او اهمیت داشتند.